خب پنتاگون خیلی بیشتر از یه ساختمون ساده است. در واقع نماد قدرت نظامی آمریکاست، شاهدی بر تاریخ پرفراز و نشیب و گواهی بر استقامت در برابر یک فاجعه بزرگ. بیایید با هم داستانش رو ورق بزنیم و ببینیم چه قصه‌ای پشت این دیوارهای 5 ضلعی پنهان شده. ببینید، پنتاگون یه نماد جهانیه، یه سازه غول‌پیکر. اما جالبه بدونید که این فقط یه ساختمون اداری نیست، نه، در واقع مثل یه شهر کوچیکه که برای هدایت یه جنگ جهانی ساخته شد و سرنوشت دنیا رو تو خودش جا داده بود. داستان پنتاگون رو میشه به 3 پرده تقسیم کرد. اول تولدش تو بحبوحه جنگ، بعد تبدیل شدنش به یه هدف تو دوران وحشت و در نهایت بلند شدنش از دل خاکستر. خب بیایید از همون اول شروع کنیم. خب برگردیم به دوران جنگ جهانی دوم. اون موقع یه بحران فوری پیش اومد که باعث شد یکی از بزرگترین ساختمان‌های اداری دنیا ساخته بشه. ببینید، سال 1941 وزارت جنگ آمریکا با یه مشکل بزرگ روبرو بود. کمبود شدید فضا. اینجا بود که ژنرال سامررول با یه ایده خیلی جسورانه وارد شد. گفت بیایم یه ساختمون غول‌پیکر بسازیم که همه عملیات‌ها رو زیر یه سقف بیاره. اما قسمت جالبش اینجاست. از معمارش خواست که تا صبح دوشنبه، یعنی فقط تو چند روز، طرح‌های اولیه رو آماده کنه. میتونید تصور کنید؟ و سرعت ساخت و سازش واقعاً باور نکردنی بود. فکرشو بکنید، این پروژه مهندسی عظیم فقط تو 17 ماه تموم شد. یه شاهکار لاجستیکی تمام عیار، اون هم درست وسط بحبوحه جنگ جهانی دوم. اما خب، این سرعت یه هزینه انسانی هم داشت. برای اینکه پنتاگون ساخته بشه، بیشتر از 220 خانواده، اونم از محله‌های تاریخی سیاه‌پوستان مثل کوین سیتی و ایست آرلینگتون، مجبور شدن خونه‌هاشون رو ترک کنن و آواره بشن. این هم بخشی از تاریخ پیچیده این ساختمونه که نباید فراموش بشه. یه نکته جالب در مورد ساختش اینه که برای صرفه‌جویی تو فولاد که خب اون موقع برای جنگ خیلی حیاتی بود، پنتاگون رو بیشتر با بتون مسلح و روکش سنگ آهک ایندیانا ساختن. میشه گفت یه جور نوآوری بود که از دل نیاز به وجود اومد. خب جنگ جهانی دوم که تموم شد، نقش پنتاگون هم تغییر کرد. این ساختمون تبدیل شد به مرکز فرماندهی ارتش آمریکا تو دوران پرتنش جنگ سرد. و این یعنی پنتاگون حالا خودش رو درست در مرکز یه تهدید کاملا جدید پیدا کرد. درست در مرکز این ساختمون 5 ضلعی یه حیاط هست که اون موقع بهش یه لقب عجیب داده بودن، گراوند زیرو. گراوند زیرو اصطلاحاً به نقطه صفر انفجار هسته‌ای میگن. همین اسم به تنهایی نشون میده که چه ترسی تو اون دوران حاکم بوده. و اینجاست که داستان یکم عجیب و غریب میشه. شایعات جنگ سرد واقعاً یه چیز دیگه‌ای بودن. وسط همین حیاط یه دکه ساده هات داگ فروشی بود به اسم کافه گراند زیرو. اما ظاهراً سرویس اطلاعاتی شوروی به این نتیجه رسیده بود که این دکه در واقع یه پوشش برای ورودی یه پناهگاه فوق سری. باورتون میشه؟ حالا میرسیم به یه نقطه خیلی تلخ و سرنوشت ساز تو تاریخ مدرن پنتاگون. صبح روز 11 سپتامبر 2001. ساعت 9:37 صبح بود که پرواز شماره 77 امریکن ایرلاینز به نمای غربی پنتاگون برخورد کرد. مسیر پرواز هواپیما طوری بود که اون رو مستقیم به قلب این نماد نظامی رسوند. 184 نفر، در اون روز 184 نفر جان خودشون رو تو پنتاگون از دست دادن. 59 نفر سرنشینان هواپیما بودن و 125 نفرم کارکنانی که داخل ساختمون مشغول به کار بودن. این عدد به تنهایی سنگینی تراژدی اون روز رو نشون میده. این کتیبه قدرتمند که روی بنای یادبود حک شده، ما رو از خود تراژدی به سمت موضوع یادبود و استقامت میبره، به سمت اینکه چطور میشه از دل فاجعه دوباره بلند شد. اما داستان اینجا تموم نمیشه. بلافاصله بعد از حمله تلاشا برای بازسازی شروع شد و اسم خیلی مناسبی هم برش انتخاب کردن، پروژه ققنوس، که خب نماد تولد دوباره از دل خاکستره. و نکته شگفت‌انگیز ماجرا این بود که سرعت بازسازی حتی از ساخت اولیه خود پنتاگون هم بیشتر بود. بخش آسیب دیده ساختمون فقط تو 10 ماه بازسازی شد، یعنی 7 ماه سریعتر از زمان ساخت اصلی.
این پروژه خیلی فراتر از ساخت و ساز بود. این نقل قول از ژنرال مایرز به خوبی اهمیت نمادین این بازسازی رو نشون میده. این یه پیام قدرتمند بود که نشون میداد استقامت پیروز میشه. و حالا میرسیم به بنای یادبودی که دقیقاً در محل برخورد هواپیما ساخته شد تا خاطره قربانیان برای همیشه زنده بمونه. طراحی این یادبود پر از جزئیات و نمادهای عمیقه. هر کدوم از این 184 نیمکت نماینده یک زندگیه. جهتگیریشون و حتی خطوطی که روی اونها کشیده شده و سال تولد قربانیان رو نشون میده، هر کدوم داستان شخصی اونها رو روایت میکنه. نحوه چیدمان نیمکت‌ها خیلی هوشمندانه و بامعنیه. دو گروه از قربانیان رو از هم جدا میکنه. نیمکت‌های قربانیان پرواز رو به آسمون و دور از ساختمون قرار گرفتن، در حالی که نیمکت‌های قربانیانی که داخل پنتاگون بودن رو به محل کارشون هستن. شب‌ها که میشه، از زیر هر نیمکت نونی ملایم میتابه و یه فضای خیلی آروم و تأمل برانگیز درست میکنه. واقعاً مکانی برای یادآوری آروم و کاملاً شخصیه. و در نهایت هدف طراحان این نبوده که به کسی بگن چه فکری کنه یا چه حسی داشته باشه. اونها فقط یه فضا برای تأمل و فکر کردن خلق کردن، جایی که هر بازدید کننده‌ای میتونه برداشت و تفسیر خودش رو از این واقعه داشته باشه.